با عرض درود خدمت دوستان عزیز، پوریا عاطف هستم. تو این قسمت از بحث آموزشیمون میخوایم درباره پلاگین فلور جنراتور با هم کار کنیم. کار این پلاگین ساخت تایل هست. میتونید با استفاده از این پلاگین تایل های مورد نظرتون رو تو کارها به صورت مدل ایجاد کنید. کار کردن با این پلاگین بسیار ساده هست. این پلاگین یک پلاگین حال هستش که به صورت اسکریپت هست و برای اجرا کردن اون فقط لازم است شما از قسمت ماکس اسکریپت، ران اسکریپت و محلی که پلاگینتون رو کپی کردید اون رو انتخاب کنید و اون رو اجرا کنید. من تو همین مسیر اسکریپتی که خود ماکس از کپی کردم و از همون محل این رو اوپن میکنم تا اجرا بشه. همطور که میبینید این پلاگین بسیار سبک هست و با پارامترهایی که داره به ما این امکان رو میده تا تایل های مورد نظرمون رو ایجاد کنیم. تایل هایی مثل پارکت کف یا سرامیک کف یا پانل های پی وی سی که توی دیوارمون ازش استفاده میکنیم یا هر مدلی که به صورت تایل هست شما میتونید از این پلاگین برای اون استفاده کنید. خب این پلاگین مستلزم این هستش که شما یا یک پلنی توی کارتون داشته باشید یا یک شیپ دو بعدی بسته مثل ریکتانگل تو کارتون داشته باشید تا فلور جنراتور از اون به عنوان بیس کارتون استفاده کنه. من ترجیح میدم از یک ریکتنگل برای این کار استفاده کنم، چون اگر در آخر کار مثلا اگر کار من پارکت بود برای استفاده از قرنیز با همین سپیل لاینی که دور کارم هست میتونم ازش به عنوان یک مسیر استفاده کنم، یا اگر برای دیوار کوب هام هست میتونم از این مسیر سپلی لاینی که هست استفاده کنم و بوردر کارم رو با همین بسازم. من یک شیپ دو بعدی رو ترجیح میدم، یه اندازه بهش در نظر میگیرم، مثل اندازه حالا 8 متر در 6 متر، یک اندازه ایست که من اینجا در نظر میگیرم. این سکریپت ما از 4 قسمت تقسیم شده. قسمت سایزش که به اون اندازه هاشو میدیم، وریشنش که مقدارهاش رو برای اینجا تعیین میکنیم، قسمت جنرال یا حالت عمومی که تو این قسمت تغییرش رو انجام میدیم و حالتهای برجستگی هایی که توی کارمون ایجاد میکنیم و در قسمت پایین که حالت کریت یا ایجاد کارمون هست رو کارمون رو خلق میکنیم. ابتدا درباره این قسمت برای شما توضیح بدم. شما با زدن کلید کریت در حالی که موضوعمون که اینجا رکتنگل هست، جسم دو بعدی هست، در حالت انتخابه کریت رو بزنید این حالت ساخته میشه و شما با هر بار تغییر دادن این تنظیمات پارامترها با زدن کلید اپدیت این حالت به کارتون اعمال میشه. شما هر دفعه که تغییراتی در کارتون انجام میدید باید کلید اپدیت رو بزنید تا این تغییرات روی کارتون اعمال بشه، یا به نحو دیگری میتونید عمل کنید. میتونید قبل اینکه کلید کریت رو بزنید اینتراکتیو آبجکت رو فعال کنید و سپس کلید کریت رو بزنید. این کار باعث میشه که شما با هر بار تغییر دادن تنظیماتتون پارامتراتون به صورت آپدیت اتوماتیک وار اینجا به صورت پریویو هم میتونید کارتون رو اینجا ببینید و دیگه نیازی به زدن کلید آپدیت نیستش. یک مسئله دیگه هم که قبل از شروع
توضیح پارامتر رو بگم، این سکریپت چون به صورت اینستال نیست و تو خود برنامه مکس نیست و به صورت جدا به صورت ران ما این سکریپت را اجرا کردیم، کنترل زد یا آندو تو این برنامه کار نمیکنه و شما با زدن کلید کنترل زد به عقب بر نمی گرده. اگر شما مشکلی تو کارتون ایجاد شد یا بعد ساختن کارتون، باید این کار دیلیت کنید و دوباره از نو این تغییرات رو بهش اعمال کنید. خب وارد بحث گزینه هامون میشیم تا ببینیم این گزینه ها چه کارهایی رو انجام میدن. قسمت سایزمون هست، همونجور که از اسمش پیداست، طول عرض پانل هامون رو به ما میده. من این رو کریت میکنم تا شما اینجا بهتر ببینید. من اگه اندازه 20 در 20 رو برای کارم اعمال کنم، طول عرض پارکتم رو بر حسب این اندازه در نظر میگیره و اون رو به کارم اعمال میکنه. اگر شما من تایلاتون هدفتون یک حالت پارکت هست، شما میتونید با اندازه استانداردی که پارکت ها دارن که میتونید تو سایت ها تو اینترنت هست میتونید از اون استفاده کنید، مثل اندازه 1 متر و 21 سانتی متر در 19 یا پارکت های کوچیکترمون مثل 80 سانتی متر در 12 سانتی متر، با ضخامت 8 میل و 12 میل که تو بازار هست میتونید از اون اندازه ها استفاده کنید و تایل هاتون رو بر حسب استاندارد پارکت هامون که هست از اون استفاده کنید. شما میتونید این کار رو، من بر حسب یونیتی که تو کارم دارم، این رو به همین ترتیب ایجاد میکنم. این حالت پارکت 120 سانتی متر در فکر کنم 77، بله میشه همون 19 سانتی متر هستش که یک پارکت استاندارد هستش که توی بازار هست. خب پس قسمت وایت و لیتمون اینجا شما میتونید طول عرض تایلم رو مشخص کنید. کلید ال یا همون مخفف لاک هستش که اینجا هست، شما میتونید با تغییر دادن مینیموم این قسمت و با مقدار ارزشی که به سپریت این میدیم یا گستردگی کارمون میدیم، با تغییر دادن این مقدار میتونید فاصله بین هر تایل رو تغییر بدید. شما نمیتونید بیشتر از 47 که من اینجا دادم بدید، چون این مکسیموم عددیه که میتونید باشه. شما میتونید حداقل ترین این رو انتخاب بدید تا فاصله، همونجور که میبینید فاصله بین این تایل ها تغییر پیدا میکنه و به صورت رندوم بر حسب مقدار ارزشی که من اینجا دادم تغییر میکنه. اگه من این رو به 1 تغییرش بدم، هیچ تغییری حاصل نمیشه چون مقدار تغییر اون 1 که حد اکثر است و 0 که به حد اقل ترین میزان است. اگه من این رو 0 کنم دیگه، عدد 0 تغییرش بدم، همونطور که میبینید مقدار تغییری که انجام میده به هم نزدیک است. و اگه این رو به حالت نیم تغییر بدم، فاصله که بین اینها ایجاد میشه با هم فرق خواهد کرد. خب من این رو لاک میکنم. شما نسبت به اون محلی که مورد نظرتون هست میتونید این رو جابجا کنید و اون چیزی که مد نظرتون هست رو بسازید. همین حالت تو قسمت چون از وب هم همین حالت هست و شما میتونید که مینیموم اون رو تغییر بدید و نسبت به از طرف عرض اون هم نسبت به تایلاتون جا به جایی ایجاد کنید. من این تایل رو به یک حالت مربع هم تغییر میدم تا شما بهتر با این قسمت یک حالت مربع شکل است که با تغییر دادن عرض اون تا
تایلامون، بعضیاشون بزرگتر و بعضیاشون کوچکتر میشن و حال فاصله بین اینها تغییر پیدا میکنن و به صورت ارزش هم به این ترتیب است. همینطور که میبینید تایل ها شکلشون با هم تغییر کرد. خب من این رو به حالت اولش برمیگردونم، لاک رو میزنم تا این حالت به این ترتیب قرار بگیره. خب قسمت بعدیمون گپ لف هست که تو این قسمت فاصله بین هر تایل از هم مشخص میشه. این فاصله 2 واحد هست که همچون که میبینید من زوم کنم، فاصله بین هر کدوم از این تایل همچون که میبینید بین اینها خالی هست. شما میتونید فاصله اینها رو با تغییر دادن این مقدار کم و زیاد کنید. همونطور که میبینید من اگه این عدد رو از 2 افزایش بدم، اینها از هم از طرف طول و هم از طرف عرض به یک مقدار افزایش پیدا میکنه. اگه من این رو مقدار رو 0 در نظر بگیرم، هیچ فاصله بین این ایجاد نمیشه. خب اگر کلید لاک این حالت رو بردارم، میتونید بر حسب کاستوم به طول و عرض فاصله طول و عرضش رو جداگانه تغییر بدید که شاید در نظر داشته باشید که فاصله شون به یک اندازه نباشه. مثلا طولش فاصله از طرف کنارا بیشتر یا از طرف طولی کمتر باشه. همونطور که میبینید نسبت به اون کارتون که هست میتونید اینها تغییر بدید. من حالت رو به حالت اولش برمیگردونم و مقدار 0.2 رو مناسب میدونم. خب وارد قسمت بعدی یعنی وریشن هامون میشیم. این قسمت مقدارهایی هستش که میتونیم با تغییر دادن اونا یه حالتهای دیگه دست پیدا کنیم، مثل قسمت روتیشن که البته من با تغییر دادن اینجا تغییر زیاد محسوسی نخواهم دید، چون این حالت تایل های من رو به چرخش میده یا به بازاویه بر حسب درصد اینا تغییر میده. چون فاصله بین تایل های من بسیار کم است، این حالت زیاد مشخص نیست. من اگه فاصله بین این تایل ها رو زیاد کنم و مقدار این رو تغییر بدم، شما میبینید که هر تایل در محل خودش بر حسب مقداری که به سپریت و مینیموم اون دادیم تغییر میکنه. این شما میتونید از این از این حالت مثلا برای ساخت سنگلاخهایی که توی فضاهای بیرونیمون هست یا توی چمنا یا تو قسمتی هست حالتهای فضاهای لندسکیپمون از این حالت استفاده کنید، یا برای هر تایلی که شما مد نظر دارید. اگه من مینیموم این کار رو کم کنم، این حالت اگه اون رو به 100% هم برسونم، ببخشید، خب اگر من حالت سپریترم رو تغییر بدم، مقدار چرخش این قسمت بر حسب این سپریت تغییر خواهد کرد. یعنی اگر من این حالت رو به عدد 0 بخشید به عدد 1 افزایش بدم، 100% این تا زمانی که تایل ها با هم برخورد کنن تغییر پیدا خواهد کرد. ولی اگر زمان لیمیتی برای این کار مشخص کنم، یعنی بهش بگم که تا سپریت 0.5 یعنی نصف اون فاصله نزدیک شد، این حالت ها تا مقدار که من این عدد رو تعیین کردم با هم نزدیک، یعنی اگر من این رو 100% هم بگذارم که شما مشاهده میکنین، تا حالا با هم برخورد نکرده. حتی اگر من این رو به 0 نزدیک تر کنم، میبینید که فاصله اش بیشتر میشه. حتی من اگر این رو 100% کنم،
اگه این رو به یک افزایش بدم دیگه این مقداری برای فاصله اون تعیین نمیکنه و تا زمانی که چاهلا به هم برخورد کنن مقدار چرخشش میتونه انجام بپذیره و اون چرخشش به حد اکثر ترین مقدار روتیدش برسه. خب در قسمت بعدیمون قسمت افست هست که تو این قسمت شما میتونید فاصله بین تایل هاتون رو تغییر بدید. زمانی که این مقدار گپ لندمون به حداقل یعنی روی صفره یا خیلی کمه تأثیر شما نخواهید دید. این زمانیه که تایل هامون فاصله زیادی از هم دارن و شما با تغییر دادن این همونجور که میبینید فاصله بین تایل هامون تا زمانی که به هم برسن تغییر پیدا میکنه. شما میتونید از این حالت هم به صورت رندوم تو کاراتون استفاده کنید. زمانی که حالت لاک هست تو محور x و y ها فاصله طول و عرضی اینها به یک نسبت به هم نزدیک میشه و اگر که شما حالت لاک رو بردارید میتونید جهت این فاصله ها رو خودتون تعیین کنید و در هر طریقی که هست اون رو به نسبت به اون چیزی که مد نظر دارید تغییر بدید. قسمت مینیمو و سپریتر هم مثل قسمت های قبلی هست. شما هر مقداری که به این ارزش بدید یک لیمیتی یک حدی برای این قائل میشید که بر حسب اون این تغییرات حاصل بشه. مثلا اگه من این رو روی نیم تنظیم کنم دیگه این تا یک حدی خواهد شد و دیگه میبینید که بیشتر از اون تغییر نخواهد کرد. این حد اکثرش دیگه بیشتر از این تغییری نمی کنه. خب حالت افست وایش هم که به همین ترتیب هست. من حالت رو دوباره به حالت قبلیش برمیگردونم و این عدد ها دیگه تأثیری رو کارم نخواهد داشت. خب قسمت بعدی قسمت تیلت هست. این قسمت میشه گفت شیبه کارمون هست. شما میتونید با تغییر دادن این قسمت هر کدوم از تایل ها رو به صورت جداگونه بهش شیب بده. با تغییر دادن این حالت میدونید که تایل‌ها از هم جا به جا شدن و هر کدوم به صورت جداگانه دارای یک شیب به صورت رندوم به طرف‌های متفاوت به جهت‌های متفاوت پیدا کردن که این عدد این که تا مقدارهای زیاد هم میتونه افزایش پیدا کنه. قسمت مین و سپریتر این هم به همین طریقه. شما میتونید یک حدی رو برای این مشخص کنید تا بیشتر از اون حد دیگه تغییر نکنه یا به تناسب اون حدی که شما بهش دادید جدا بشه. من رو یک بزنم کلیه مقدار سپریتر رو من یک زدم یعنی کلیه تایل ها. البته نه به این شدت من زیادی اغراق کردم. بله کلیه یه تایل هام الان میبینید که دارای شیب هست. اگه من این رو به عدد نیم تغییر بدم 50% از تایل هام به این حالت تغییر میکنه و 50% همجور که میبینید خیلی کم تغییر راتی رو محسوس میکنه. اگه شما مقدار مینیموم این رو هم تغییر بدید باز روی تایل هایی که تغییرات کمی روش اعمال شده میتونید مقدار حداقل ترین تغییرات هم روی اونها اجرا بشه. ولی اگه این رو مقدار کمتر تغییر بدید میبینید که فقط درصد کمی از تایل هاتون حالت شیب پیدا کرد. خب قسمت بعدیمون قسمت ماکس اوورلپ هست. این قسمت زیاد
کاربرد چندانی نداره، حداقلش من زیاد باش کار نکردم. این حالت مقدار مکسیموم هم پوشانی که تالها روی هم دارن رو تغییر میده. حتی اگه این مقدار، یعنی فاصله بین تارهامون صفر هم باشه، شما میتونید با تغییر دادن این حالت، همچون که میبینید من روی کارم زوم کنم، همونطور که میدید میتونید مقداری همپوشانی روی تالاتون داشته باشید. حالت مخصوصا وقتی که کارمون شیب داره، دارای شیبی هست، بیشتر خودش رو نشون میده و محسوس تر هست. میبینید که این حالت تو کارمون ایجاد میشه. من اینها رو هم به مقدار قبلی خود برگردونم. خب قسمت وارد قسمت عمومی همون جنرالمون میشیم که حالتهای عمومی رو داره. میتونید این حالت رو اسکیل، این حالت رو کوچیک کنید بدون اینکه طول عرض، مقدار طول عرض تایلام رو تغییر بدید. میتونید این کار رو انجام بدید. تو کارهایی که زیاد مقدار تناسب عددی مهم نیست و طول و عرض کارتون زیاد براتون به صورت تناسبی مهم هست رو این کار میتونه انجام بدید، چون با تغییر دادن این طول و عرض که دیگه بر حسب این تایلتون رو تغییر داده بودید، اون دیگه تغییر پیدا میکنه. این حالت از عدد 100% که خود اندازمون رو نشون میده به تا عدد پایین تر که نصفش رو بخواییم، همون مقیاس، حالت مقیاس خود مکس است که میتونه از این حالت برای تغییر دادن اسکیلون استفاده کنید. ها قسمت دایرکشن که همون از اسمش که مشخصه، مسیر جهت تایلام رو مشخص میکنه و با علامت درجه که گوشت هست به ما این رو میفهمونه که این با تغییر دادن مقدار اون زاویه تایل هام تغییر پیدا میکنه. من اگه این حالت رو به 45 درجه تغییر بدم، تایل هام به صورت حالت مورب چیده میشه. قسمت رو افستمون هست که قسمت رو افستمون هست که در این قسمت فاصله نوع چیدمان تالامون روی زمین رو میتونیم تغییر بدیم. خب شما همونطور که میبینید چیدمانمون تایلامون، من کمی فاصله بدم که شما بهتر بندهای بینش رو ببینید، چیدمانمون بر این طریق است که یعنی 20% اگه کارمون رو 100% در نظر بگیریم، 20% از هر کدوم فاصله گرفته و تایل بعدی چیده شد. اگه من رو به 0 تغییر بدم هیچ دیگه فاصله بین هر تایل نیست و به صورت موازی کنار هم چیده شدن. اگه این رو به 50% افزایش بدم، هر وسط هر تایل یک تایل دیگه ایجاد میشه، یعنی از وسط هر تایل تایل دیگه چیده میشه و حالت 100% هم که دیگه دوباره حالت صفر رو به ما القا. این را اگه من به حالت صفر برگردم، تا حالا به صورت مرتب کنار هم چیده میشه. قسمت بعدی قسمت سید کارمون هست. با این گزینه توی برنامه تیرید مکس کاملا آشنا هستید. نوع چیدمان جدیدی رو واسه هر چیدمان ما ایجاد میکنه. سب کنید با یه مثال بیشتر توضیح بدم. زمانی که
حالت مثلا روتیشن ما یا حالت شیب ما هست. شاید شما این چیدمان رو با اون چیزی که مد نظرتون هست دوست نداشته باشید، یا اگر این چیدمان هست میخواین کنارش همچین چیدمانی دوباره باشه، و اگر از این یک کاپی ایجاد کنید چیدمان های حالت شیبمون مثل هم میشه و حالت طبیعی رو به خودش نمیگیره. با زدن کلید سی شما میتونید این حالت رو به یک نوع چیدمان های جدیدی بهش دست پیدا کنید و یک حالت دیگه ای داشته باشید. یا این حالت میتونید تو حالت روتیشن هم باز هم این حالت رو داشته باشید. من فاصله اینها رو بیشتر میکنم، مقداری روتیشن به این کارمون میدم و حالت شیب رو حذف میکنم تا ببینید که در حالت تنها روتیشن هم این حالت دوباره ببینید که اعمال میشه به حالت رندوم، این حالت تغییر پیدا میکنم. خب من این رو برگردونم، روتیشن هم رو صفر کنم و مقدار نوع چیدمانم رو دایرکتم رو بیام روی 50 در نظر بگیرم. خب حالا قسمت offset x و offset y مون که چی هست؟ زمانی میرسه که تو دنیای طبیعیمون هم به این شکل هست، زمانی که ما شروع چیدمان تایل های کفمون رو مثل کاشی یا سرامیکمون رو شروع میکنیم، یا از قسمت که شروع کردیم یا از قسمتی که به یه جای اتمام رسیده شاید این تایل ها به صورت ناقص بیفته. شاید شما در نظر داشته باشید که این قسمتی که ناقص هفت جایی هستش که بیشترین دید رو دارید، میخواید تو این قسمت مثلا تموم شده کار تایل هاتون به صورت کامل تموم بشه، یا برعکس شاید در قسمت ابتدای کار بخواید این حالت ایجاد بشه. شما میتونید با تغییر دادن اون جا به جا کنید که مثلا اگر همچین حالتی رو دارید، یک تایل ناقصی رو دارید، با جابجا کردن این حالت اون تایل رو از بین ببرید و این تایل تو قسمت ابتدایی کار ایجاد بشه، جایی که دیدمون شاید نداشته باشیم و جایی که مد نظرمون هست. مثلا تو این قسمت هم بازم تو قسمت محور وای ها هم این حالت اتفاق افتاده، این قسمت کاشی های یا تایل های ناقصی داریم که ایجاد شما. شما میتونید با تغییر دادن جهت اون شما این تایل ها رو به قسمت انتهایی یا ابتدای کار انتقال بدید. مرحله بعدی گزینه دیگه که هست قسمت اکسترود آیمون، بیول و ولد و در نهایت یووی آمون هستش که با این قسمت ها کاملا تو برنامه مکس آشنا هستید. من فقط یک گزاره کلی دو این قسمت دارم. قسمت ولد که همون از اسم خودش هم مشخصه، حالتی هستش که ایج های نزدیک من رو به هم جوش میده و به هم اتصال میده بر حسب مقداری که من به این اعمال میکنم. اگه من تیگه ولد رو بزنم میبینید که این حالت رو به هم متصل کرد، و اگه من هر چقدر مقدار این رو بیشتر کنم، حالا من گوشه های کارم رو شما ببینید، میبینید که این حالت ور ایجام بیشتر به هم جوش میخوره و در نهایت به یک جسم منحنی تری تبدیل میشه. میبینید که آخرش به یک تایل صابر تبدیل شد، یعنی همه ایجام رو داره به هم جوش میده. که ترجیح میدم زیاد با این تغییر نکنید، همجور که میبینید اگر این مقدار بیشتر باشه تداخل ایچ ها کنار هم باعث میشه که رم بیشتری از کامپیوترتون استفاده بشه و کامپیوترتون سیستمتون دچار مشکل بشه. خب ادامه میدیم درسمون رو با حالت اکسترود. این حالت ارتفاع تایلام رو مشخص میکنه همونطور که میبینید اینجا، چون همه تایلامون به هم چسبیده، من یه فاصله اینا رو بیشتر کنم شما
محسوس در خواهید دید. شما میتونید بین این تایلایی که هست اگه فضای بیرونی بود داشته باشید یا مقداری روتیشنی که تو کارتون میتونید اعمال بدید، مقدار شیبی هم که یک مقدار شیبی هم که میتونید بین اینها ملات های ساختمانی ازش استفاده کنید یا از بین اینها از فضاهای باز مثل فضای چمن استفاده کنید یا از حالت متریال های دیگه استفاده کنید که این حالت تو کارتون تو فضاهای بیرونتون یک سنگ فرش بسیار زیبایی میتونه استفاده کنید، یا میتونید ملات های بین اینها هم از پلاگین شما میتونید در آموزشی که در برنامه در آموزش های قبلی من یعنی با پلاگین استون پلیسمنت ساخته بودم، ملات های بین اینها هم میتونید از اون استفاده کنید و یا از اون پلاگین هم واسه این کار استفاده کنید. خب من اینها رو دوباره به حداقل تر برسونم و این مقادیرم مقدار بیول هم کمجوری که مد نظر دارید و میدونید میتونید مقدار چمفر بودن گوشه کارتون رو تغییر بدید نسبت به اون کاری که دارید، نسبت به اون جایی که میخواید ازش استفاده کنید. میتونید این کار رو انجام بدید. خب حالت اگه لاک هم بردارید میتونید سطح مقطعی که یا پلی که این داخله داخل این تایلتون هست رو آوتلاین کنید و مقدار اون رو نسبت به اون چیزی که در نظر دارید مقداری هم بیول بدم. میبینید که همچین حالتی رو شما میتونید به سادگی بسازید. خب امیدوارم این آموزش هم مورد توجه شما قرار گرفته باشه تا میتونید از این پلاگین تو کاراتون استفاده کنید واسه هر جایی که حالت تایلی رو تو کارتون داره یا ترکیبی از این پلاگین با مدل های پلی که خودتون میسازید اون چیزی که مد نظرتون هست رو خلق کنید. خب همه شما دوستان رو به خداوند بزرگ میسپارم تا درودی دیگر. بدرود.